بعد از اون قنات اسرارآمیز و اون حموم عجیب و ترسناک اومدیم داخل روستا یه دوری بزنیم و زیبایی‌های بیشترش رو ببینیم. خب مگه اینجا نیست؟ برج دیده‌بانی. گریه کن خالیشی. میگم گریه کن خالی. چه بوی خوبه. این اتاق یه حالت موزه داشت و تمام قاب عکسایی رو که از گردشگران داشتن از سالهای خیلی قدیم تا الان روی دیوار نصب کرده بودن. اتاق کافه بلوط. دقیقا بومگردی شما قربون شما. امیدوارم که لذت ببرین انشالله از توی این ویدیو. بریم ببینیم بیرون چه خبره. خب از کجا بندی؟ اینجا که بسته است از این طرف. این قسمت هم که آب انبار قدیمی روستای چقدر پله داره. قیمتش برمیگرده به دوران قاجار. ولی
چقدر پله هاش زیاده. برو دانیا کنارش. با هم دیگه نقشه رو بخونیم. من نقشه میخوام حمله کنیم با یکی هایی بریم اینجا. ماشین تمیز سهنه. نه اینا ما الان اینجاییم. بریم اینجا. ما الان اینجاییم. اما اینجا نیستیم. رفتون دور بعد از روستاریا برگشتیم شهر گناباد و رفتیم یکی دیگه از مناطق دیدنیش به نام سفالمند. سفالمند برمیگرده به 5000 سال قبل که در روستای مند به عنوان یک هنر استفاده می شده و اینجا هم الان سر تا سر خیابون سفالگری و فروش ظروف سفالیه. گناباد مناطق دیدنی زیاد داره که من تو این سفر فقط چند تا جا رفتم. امیدوارم یه سفر دوباره به گناباد داشته باشم و بتونم از تمامی جاذبه ها واسهتون ولاگ بذارم.